سلام دوستان عزیز. خب بریم ادامه بحث کاربران داشته باشیم. تو این قسمت میخوام یکم با الرت ها کار کنیم. لینک هایی که اینجا باز کردم SweetAlert2.github.io چیزی که ما این رو داریم، یه پکیج زیباییه که اینجا میتونید داشته باشید. از قسمت اینستالیشن میتونید خیلی ساده و سریع این رو نصب کنید با استفاده از npm که این به ما معرفی میکنه و ما میتونیم این رو npm کنیم SweetAlert2 رو. خب بعد از اینکه پکیج رو نصب کردیم یا میتونیم از cdnش استفاده کنیم یا میتونیم به این صورت این رو نصب کنیم. یه UX وب هم داریم که میتونیم از دو تاش هم استفاده کنیم. من از هر دو تا میخوام استفاده کنم چون دو تا پکیج هم فوق العاده زیبان و همیشه ازشون کاربردهای مختلفی داشت. این چیزی که مد نظرم حالا داشتم صفحات رو نگاه می‌کردم این الرت هست. اینجا می‌بینید ساین این سکسسفولی و به این صورت مثلا میشه یه سویت الرت زیبا و جذاب برامون بیاره. خب دقیقاً می‌خوام از این استفاده کنم. همین کدهای موجود رو کپی می‌کنم چون داریم در لایو وایر استفاده می‌کنیم، یکم سبک کدمون متفاوت‌تر میشه. از یو سویت الرت هم می‌خوام استفاده کنم ولی فعلا میرم توی کجا بریم؟ بهتره مثلا بریم توی ریسورس، یه دایرکتوری می‌سازم به نام JS و داخل JS یه فایل می‌سازم به نام app.js و این قسمت این کدها رو قرار میدم. خب الان کانست توست SWAL این چیزیه که ما تقریبا می‌خوایم و می‌خوایم ازش استفاده کنیم، ولی اینو چجوری به پروژه بفهمونیم؟ میگم که ورکن این SWAL رو، یعنی دقیقاً این رو برابر بگیر با چی؟ برابر بگیر با require، بهتر چی بگم؟ require SweetAlert 2. خب اینو برابر با این مقدار میگیرم. الان کانست توست SWAL، ببینید توست رو ترو قرار دادیم، پوزیشن رو تاپ اند قرار دادیم. اینو تغییر خواهیم داد. اینم فالسه، اینم توی 3 ثانیه است و اینم که به این صورت. فعلا بریم یه تست ازش بگیریم ببینیم که واقعا کجا ما می‌خوایم این رو داشته باشیم و چجوری باید چیز کنیم. من می‌خوام صفحه یوزرها رو رفرش کردم، اینجا این رو ببینیم. صفحه یوزرها رو چجوری رفرش می‌کردیم؟ صفحه یوزرها اینجا بود دیگه. وقتی که تابع رندر اجرا می‌شد. من این رو مثلا چجوری اجراش کنیم؟ حالا اگه SweetAlert 2 رو نگاه کنید میخوام بیایید بیام از امیت ها استفاده کنیم. اینجا من میگم $dis تا به امیت رو صدا میزنم و میگم که اولش توست هست. خب پروژه رو هم همیشه سعی کنید با استفاده از دستور کامپوزر یو پروژه رو همیشه آپدیت نگه دارید و npm اینستال رو هم رو میگیرم، مثلا هر دو رو میگیرم. خب آپدیت دیپندنسی ها لاراول فریم ورکمون به 8.69 آپدیت میشه، فقط همین آپدیت شده و خوبه. حالا توی ران هم npm مون داره آپدیت میشه. میتونیم رو رو داشته باشیم، ایندکس انجام بشه، فایل همون که برات شد ادامه بدیم بس. خب من این توست رو اینجا اضافه کردم. پارامتر دوم توست داکیومنتیشن پیدا کنید، اینجا نوشته دیگه ساکسس و پارامتر سوم مسیجی که داریم، مثلا با موفقیت حذف شد. مثلا یه کاربر رو می‌خوایم خب بیایم اینجا رفرش کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. دالر یوزر رو ارور میده اول کار. چرا این رو نبستیم و هیچی ما ندیدیم؟ درسته؟ علتش اینه که اون ریکوایر که کردیم npm رو اضافه نکردیم به پروژه. بذارید من این رو برنامه‌نویسی کنم و بعد بیام مثلا رو اضافه کنم به پروژه. تا اینجا کار رو داریم. اول بذارید این کارو بکنیم. این کامپوزر یو رو دوباره اجرا کنم. اینجا دستور npm run watch رو اجرا کنید. میکس اجرا بشه واسمون. ببینید یک سری ارور داریم. میگه من وب پک میکس رو نمیتونم پیدا کنم، وب پک رو نمیتونم پیدا کنم. بذارید این به خوبی اجرا شد. npm اینستال رو بزنید تا npm مون هم چون قطع کردیم وسط احتمال زیاد ارور هم واسه همون خاطر بوده. خب npm run dev باز میکسمون ارور میده و میگه که چطوری کامپوزر subtitles رو هم اجرا کنم. بعد بیام سراغ این قسمت که ببینیم چه اتفاقی میفته. میگم دستور npm run میکس رو اجرا میکنم. خب همون اول ارور میده، میگه که اسکریپت رو نمیتونم پیدا کنم و یک سری فایل میگه لاگ رو باز کنی. اونجا گفتم ما نیاز داریم یکی از این دستورات اجرا بشه، npm run مثلا واچ یا میکس یا دیو، یکی از اینا اجرا بشه و فایل های ما رو بیاد و اینا رو بشناسه و فراخوانی کنه تا به صورت کامل نصب بشه. خب بریم سراغ بررسی کردن این ارور. این ارورها توی همه سیستم ها ممکنه که رخ بده و اینکه شما بتونید این سیستم و ارور رو بررسی کنید این یه حرفیه که خودمون باید این رو درست کنیم. همونجوری که این گفته میگه من ماژول وب پک میکس رو نمیتونم پیدا کنم. اینجا ما باید فایل داشته باشیم به نام وب پک میکس. من کامپوزر اینستال رو میزنم. خب npm اینستال رو هم میزنم. npm اینستال w میزنم ببینم دیپندنسی هاش هم بیاره. خب وب پک میکسمون تا جایی که من میدونم
یه فایلی باید وب پک میکس باشه که ما بتونیم ازش استفاده کنیم. میام به صفحه اصلی گیتاب، اینجا میگم لاراول. توی پروژه اصلی وب پک میکس داریم. ما این رو چه دانلود نکرده واسه من عجیب بوده، یا ما حذف کردیم یا زدیم پروندیمش. یه فایل میسازم به نام webpack.mix.js و این کد رو داخلش قرار میدم و دستور npm run watch رو دوباره اجرا میکنم. ببینید این سری هم ارور بده، یه جای دیگه رو باید بررسی کنیم. میبینید که بدون ارور دو تا فایل ما رو js و css ما رو میبره توی app.js و css مون. پس الان از این فایل میتونیم استفاده کنیم. میام داخل کجا بریم؟ بهترین کار اینه که app.js رو تو پروژه‌مون هم اضافه کنیم. یعنی چی؟ برای اینکه اون مورد رو بتونیم ببینیم. میام داخل فایل support داخل هد، این قسمت این فایل رو اضافه میکنم و میگم که البته به این صورت نباید باشه، میگم script سورسش به این صورت باشه که مثلا میتونیم بگیم یا asset یا میتونیم بگیم mix فایل js و app.js. خب میام اینجا این پروژه رو رفرش میکنم ببینیم که فایل js مون به پروژه‌مون اضافه شده یا خیر. میام اینجا js رو میبینم که فعلا به جای میکس بگم asset. رفرش میکنم، الان js app.js رو ما داریم میبینیم. خب اینجا مثلا پیست میکنم، میبینید که یه همچین فایل رو برامون میسازه. خب این تا اینجای کار، پس این رو ما داریم میبینیم. خب بیایم این رو ببندیم، این رو هم ببندیم، بیایم این قسمت. بعد چجوری تو لایو وایر اون رو نشون بدیم؟ مثلا توی پروژه اصلیمون این رو چجوری نشون بدیم؟ یه توست میزنم، خب این ترای ایت همون اعلانیه که این رو صدا میزنه، آن کلیکمون میاد این رو فراخوانی میکنه. خب ولی اینو چجوری صدا بزنیم این مهمه. توی لایو وایر به این صورت باید صدا بزنیم. توی لاراول فعلا من میگم alert. فکر کنم اینجا اضافه نشده، بذارید این رو بیارم. خب بگم که قسمت لایو وایرش رو هم تعریف کنم و به پروژه اضافه کنم. اینجا میگم ببینم چیکار باید بکنم. این توست فایر رو میبینید اینجا میگم داکیومنت دات at event listener، اسمش رو میذارم لایو وایر لود. خب لایو وایر لود رو هم باید به پروژه بس اضافه کنم و میگم که فانکشن و به این صورت این رو اضافه میکنم. میگم لایو وایر دات آن کن چیو توست رو. خب و بگو فانکشن، دو تا فانکشن بگیر، یکی نوع پیامه که ساکسس موفقیت آمیز بود با شکست مواجه بود و یکی هم که مسیج. بعد بیا توی اون دقیقاً این عبارت رو اجرا کن، فقط توجه کن که آیکون رو بذار تایپ و ساکسس رو بذار مسیج. خب این از این قسمت. دوباره میام دستور، حالا این npm رام میکس اجرا نشده، دوباره رام واچ رو اجرا میگیرم، بعد صبر کنیم تا این مورد اجرا بشه، بعد بیایم مثلا این رو تست میکنم. میام تست میکنم، ببینید با موفقیت هست شد. خب با موفقیت هست شد. این رو بیارم این گوشه. چیکار باید بکنم؟ تاپ اند اینو میکنم باتم اند، رفرش میکنم، اینجا میاد. فکر کنم لفت بود داره یا همچین چیزی ما داشتیم. آره ببینید با موفقیت هست شد. پس به این صورت میتونید به شکل زیبا این رو داشته باشیم. میگم که داره رام میکس رو انجام میده، هر وقت هم انجام داد مهم نیست. پس این که اضافه شد به پروژه، ما چیزی داریم به نام این قسمت. من میگم بعد از اینکه دیلیت یوزر انجام شد یا این قسمت رو داشته باش. الان هیچی نمیبینیم، مثلا حسن زینالی رو حذف میکنم، با موفقیت حذف شد. ولی این حذف شده ها نمیرن تو سطل، یعنی کلا حذف نمیشن، میان تو سطل حذف شده ها. اینا رو میتونیم یه جایی داشته باشیم. فعلا کاری ندارم باشه. ببینید دیلیت داره.